سلام، به زنگ آشپزی خوش اومدید. توی این ویدیو میخوایم آموزش این قرمه سبزی جا افتاده و خوشرنگ و خوش‌عطر رو با هم ببینیم و از اونجایی که همه عاشق این روغن سیاه و جذاب روی قرمه سبزی هستن، میخوام یه ترفندی رو بهتون یاد بدم که آخر پخت در عرض 2 دقیقه روی سطح کل قرمه سبزیتون رو روغن سیاه بپوشونه. پس این آموزش رو کامل ببینین و ویدیو رو لایک کنین و کانالم رو سابسکرایب کنین. بریم سراغ آموزشش. مواد لازم: گوشت خورشتی گوسفندی یا گوساله 400 گرم که بهتره گوشتتون گوسفندی باشه. چربی گوشت هم میتونین با توجه به سلیقه خودتون کم و زیادش کنین. 500 گرم سبزی سرخ شده قرمه سبزی که شامل 250 گرم تره، 125 گرم جعفری، 75 گرم گشنیز و 50 گرم شنبلیله هستش. سبزی قرمه سبزی باید در حدی سرخ شه که رنگش تیره شه و روغنش سبز باشه، اما بیش از حد نباید سرخش کنید چون باعث تق شدن خورش میشه. تمام مراحل تهیه این سبزی رو به همراه سرخ کردنش تو ویدیو قبلی آموزش دادم و یه روش خیلی راحت برای خورد کردن سبزی بهتون آموزش دادم، پس اون ویدیو رو هم حتما ببینین. لوبیا قرمز 100 گرم که 5 ساعت گذاشتم خیس بخوره و چند بار آبش رو عوض کردم. من 5 ساعت گذاشتم تو آب بمونه، شما میتونی از شب قبل بذارین 12 ساعت خیس بخوره. 2 عدد پیاز متوسط یا 1 عدد پیاز بزرگ، زردچوبه 1 قاشق چایخوری، فلفل نصف قاشق چایخوری، لیمو عمانی 4 عدد، ربع 1 قاشق مرباخوری که اختیاریه و وجودش توی خورش باعث میشه گوشت قرمه سبزی خیلی خوشمزه تر شه و چون مقدارش خیلی کمه توی رنگ خورش تاثیر خاصی نداره و همچنان قرمه سبزیمون سبز میمونه. نمک 2 قاشق چایخوری که 1 قاشقش رو برای گوشت و 1 قاشق چایخوریش هم برای لوبیا استفاده میکنیم. اول مقداری روغن حدود 4 قاشق غذاخوری میریزیم داخل قابلمه و اجازه میدیم روغن داغ شه. بعد پیاز نگینی خرد شده رو به روغن اضافه میکنیم و اجازه میدیم پیاز یه مقدار سبک و نرم شه. پیاز رو بیش از حد تفت ندید چون اگه زیاد سرخ شه دیگه بوی ذوق گوشت رو نمیگیره. 1 قاشق چایخوری زردچوبه و نصف قاشق چایخوری فلفل رو به پیاز اضافه میکنم و کمی تفت میدم تا خامی زردچوبه بره و بعد گوشت خورشتی رو بهش اضافه کنم. گوشت رو همراه پیاز و زردچوبه یه ربع تفتش میدم تا گوشت خوش‌طعم‌تر شه و بوی ذوقش بره و حین پخت باز نشه. گوشت رو نباید با حرارت کم تفت بدید چون باعث میشه آب بندازه و سفت‌تر شه. بهتره این کار رو با حرارت متوسط رو به بالا انجام بدید. حالا بعد 15 دقیقه 1 قاشق مرباخوری رب رو اضافه میکنم و کمی تفت میدم تا بوی خامی رب بره و خوش‌رنگ‌تر شه. همین یه ذره رب باعث میشه که گوشتمون خیلی خوش‌طعم‌تر شه. حالا به گوشت آب جوش اضافه میکنم و اجازه میدم بپزه. حتما باید توی این مرحله از آب جوش استفاده کنید. حتی حین پخت خورش اگه احساس کردین لازم آب اضافه کنید حتما از آب جوش استفاده کنید. توی مرحله نمک رو اضافه نکنید تا گوشتتون دیرپز نشه. همچنین از اول کار سبزی و لوبیا رو اضافه نکردم چون زمان لازم برای پختن گوشت خیلی بیشتره و نباید اجازه بدیم سبزی چند ساعت توی آب بجوشه و له شه. لوبیا رو هم جدا میپزم تا خورشتم خوش رنگ تر شه. تا گوشت بپزه لوبیا قرمز رو که حدود 5 ساعت گذاشتم خیس بخوره آبش رو خالی میکنم و به همراه مقداری آب اجازه میدم بپزه.
حالا لوبیا رو تست میکنم ببینم در چه حدی پخته. حدود 90% لوبیا پخته. حالا بهش یک قاشق چایخوری نمک اضافه میکنم تا خوشمزه ترش رو اجازه میدم کامل بپزه. خب لوبیای ما دیگه آماده است. لیمو عمانی رو نصفش کردم و دونه‌اش رو جدا کردم. میذارم نیم ساعت داخل آب جوش بمونه تا تلخیش گرفته شه. لیمو رو حتما نصفش کنین تا اگه داخلش کپک زده بود خورشتتون رو تلخ و بدمزه نکنه. حالا یه ظرف سنگین روش میذارم تا لیمو ته آب بمونه و نیاد روی آب. خب حالا دیگه گوشت کامل پخته. یک قاشق چایخوری نمک گوشت رو بهش اضافه میکنم و سبزی سرخ شده هم اضافه میکنم و اجازه میدم حدود 5 دقیقه با گوشت بجوشه. بعد 5 دقیقه لوبیای پخته شده رو اضافه میکنم. چون لوبیا رو جدا پختیم خیلی خوش رنگ تر میکنه خورشتمونو. اجازه میدم 10 دقیقه با حرارت متوسط همراه خورش بجوشه. بعد 10 دقیقه لیمو عمانی رو از آب خارج میکنم و به قرمه سبزیم اضافه میکنم. از این مرحله به بعد خورش رو به این شکل هم بزنین و کل خورش رو زیر و رو نکنین تا به روغن بیفته و یه خورش جا افتاده داشته باشیم. اگه حین پخت آب خورش خیلی کم شده میتونیم بهش آب جوش اضافه کنیم. حالا اجازه میدم با حرارت متوسط خورش جا بیفته و آب خورش به حد دلخواهم برسه. خب خورش ما کاملا جا افتاده. حالا در عرض 1-2 دقیقه کاری میکنیم که هرچی روغن سیاهه بیاد روی خورشتمون رو بپوشونه. برای این کار کافیه که فقط اجازه بدین قرمه سبزیتون 1-2 دقیقه با در باز بمونه رو حرارت خیلی کم و شعله خیلی ریز. در عرض 1 دقیقه قرمه سبزیتون انقدر جذاب و لذیذ میشه و خود قرمه سبزی ته‌نشین میشه و روغن میاد روی سطح خورش رو کامل میگیره. امیدوارم شما هم دستور این غذای محبوب رو امتحان کنین و از خوردنش لذت ببرین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایکش کنین، کانالم رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.